من در انتخابات موضع گرفتم، همون موضع را دارم. اولا خوشبختانه دانشجویان از ما به اون رشد بلوغ رسیدن که بتونن در کنار هم برسن. محیط دانشگاه رو مطالعه کنید. محیط‌های دانشگاه ما از نظر فرهنگی و رعایت شعارات اسلامی بهترین محیط‌ها در کشور. همه صحبت ما میشه آخرش موقع رو حکم کنه. بعدم ببینید در کلاس نسبت به محیط‌های دیگه عموما نگاه ها به سمت استاد عموما بنابراین اگر نگاه هم فکر کنن خارج از دانشگاه به خارج از محیط میتونن بکنن نگاه ها به سمت بنابراین ظاهر من به عنوان کسی که 34 ساله در دانشگاه کار میکنم عموما حالا تو رشته‌های مهندسی که تعداد دانشجویان محترم کمتر، عموما بچه‌ها یه گوشه کلاس میشینن و این وضعیت قبل از انقلاب زمانی که ما در دانشگاه فنی هم دانشجو بودیم وجود داشت. ولی خود بچه‌ها رعایت میکنن. اما اگر دانشگاهی امکانات دارن، مثلا در دروسی که بچه‌ها 50% دانشجو ثبت نام کردن، چه اشکال داره که مثلا یک فاند قرار بزنید بچه‌هایی که میخوان راحت‌تر باشن سر کلاس. یه تمرین رو در دانشگاه اصفهان اجرا کردیم در دهه 60. بعضی دخترها مطرح می‌کردن که ما هیچ امکانی نداریم برای استراحتمون و آرامش گرفتن. در دانشگاه اصفهان من یه پارک رو در دانشگاه فراهم کرد خاص دخترها که اونجا مامانه‌های گذاشته بودن، بچه‌ها میرفتن اونجا دیگه حجابشون برمی‌داشتن راحت بودن. ما برای اگر امکان داشتیم که کلاس‌ها رو به اختیار جدا من نظرم مثلا یک معلم اینه، اما میخوام اینجا که میرم فردا خدا نکرده بره دانشگاه مشکل ایجاد نکنید. تصمیمات رو طبیعتاً شورای دانشگاه میگیره که شما باید انشاءالله همراهی کنید با تصمیم شورای دانشگاه. ما در واقع همین یه عدد اینجا خیلی قابل خوندن نیست. فرمان آقای روحانی در قوم